زکریای روزی تجسمی نابغه علمی عصر میانه. همایش تحت همین عنوان در دانشگاه دولتی آموزگاری تاجیکستان به نام صدرالدین عینی عالمان و محققان را به هم آورد. چورابینی با تشبث فاکولته کیمیای دانشگاه به مناسبت روز عید کسبی کیمیاگران برگزار شد. در آغاز همایش رهبریت دانشگاه قید نمودند که پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امالی رحمان درباره احیا و ارجگذاری به خدمت‌های ماندگار شخصیت‌های تاریخی ملت تاجیک کارهای شایان کرده ایستادند که نمونه‌اش تجلیل 1160 سالگی فیلسوف تاجیک عالم معروف طب و کیمیا ابوبکر محمد زکریای رازی میباشد. گفته شد که زکریای رازی دایر به علم کیمیا 22 کتاب و رساله تالیف نموده است. اثرهای مشهورترین او در این سمت کتاب الاسرار و یا رازهای صنعت کیمیا و راهنمای آموزش صنعت کیمیا به حساب میروند. زکریای رازی در تحقیقات خود در مسئله تقسیم کردن متال‌ها سهمی باسزا گذاشته است. وابسته به عید کسبی کیمیاگران این همایش علمی برگزار کرده شده ایستاده است و در برابر این همه ساله در فاکولته شیمی دانشگاه دولتی آموزگاری تاجیکستان از جانب دانشجویان، ماجسترانتان، دکترانتان پی که در فاکولته به تحصیل فرا گرفته شدند و اینشون به کارهای علمی تحقیقاتی فرا گرفته شدند وابسته به این آن دستاوردهایی که در طول یک سال اجرا نمودند در این عید کسبی همه آنها از جانب ریاست دانشگاه دولتی آموزگاری تاجیکستان قدردانی کرده می شود. در همایش ناطقان ابراز نمودند که میراث علمی زکریای رازی در علم‌های کیمیا، طب، فارماکولوژی و فلسفه تا امروز محققان را به حیرت می‌آورد. اثرهای او با زبان لاتینی و دیگر زبان‌ها ترجمه شده به نشر علم‌های طبیعت شناسی در غرب زمینه گذاشتند. مؤسسه‌های علمی اروپا از جمله دانشگاه پاریس و دانشگاه پادوا ایتالیا کتاب‌های رازی را همچون سرچشمه اساسی آموزش استفاده می‌برند. در ادامه همایش از جانب عالمان ساحه کیمیا در موضوع سهم محمد زکریای رازی در رشد علمی طب و غیره معروضه‌های پرمحتوا ارائه شدند.